آیفون سری 17 به همراه ایرپاد و اپل واچ جدید معرفی شدن. قراره تو این ویدیو خلاصه از مراسم با هم دیگه داشته باشیم. سلام و ارادت جان، هستم و خیلی خوش اومدید به این ویدیو. این ویدیو قرار در مورد مراسم اپل که همین یوروپ قبل تموم شد صحبت بکنیم، یه خلاصه از مراسم رو ببینیم چیا معرفی شدن، چه اتفاقاتی افتاد، ایرپاد جدید، اپل واچ جدید، آیفون سری 17 و در موردشون دونه با هم دیگه وسط خلاصه قراره که صحبت بکنیم. پس حتما ادامه ویدیو رو با من همراه باشید. خب توی شروع مراسم اپل اومد و ایرپاد های پرو نسل 3 رو معرفی کرد. ایرپاد هایی که به نسبت نسل قبلی خودشون مثل هر سال که اپل میگه n% بهتر و فلان تر شده بودن. توی گوشت وقتی که میذارید خب باتریش بهتره، نویز کنسلینگ داره، یعنی نویز های اطرافتون رو کامل میگیره و سعی میکنه که دیگه اطرافتون هیچ چیزی رو نشنوید، فقط صدایی که از داخل ایرپاد میاد رو بشنوید. یه چیز خیلی جالبی که داره، وقتی که شما خب باشگاه میرید ضربان قلبتون رو میاد و با استفاده از اون سنسورهایی که داره آنالیز میکنه و تو میگی که ضربان قلبتون چطور بوده، باشگاهتون چطور بوده، روی گوشیتون میاره و تقریبا میشه گفت خودش رو دیس کرد دیگه. اپل واچ دیگه نیاز ندارید پس واسه باشگاه و اینا. ولی به هر حال اینو گفت. یه چیز خیلی جالبی هم که بود، معمولا وقتی ایرپاد پرو رو میذارید توی گوشتون و میرید باشگاه عرق میکنید دیگه و اون عرقه باعث میشه این ایرپاد از گوشتون بیاد بیرون. ولی خب یه کاری کرده که حالا این بهتر شده و خیلی روی گوشتون دیگه نمیافته و میتونه راحت‌تر روی گوشتون جا بیفته با استفاده اون سری‌هایی که داره. 5 تا نوعش اضافه کرده، نمیدونم n میلیون تا گوش رو بررسی کرده اومده و تک تک دیده که چه گوش‌هایی رو ما توی دنیا داریم و متناسب با همونا اون سری‌های مخصوص اپل واچ رو اومده و معرفی کرده. ولی میشه گفت جذاب‌ترین بخش این ایرپادها ترجمه همزمان بود که خیلی چیز خفن و خوبیه. وقتی که شما مثلا دارید با یکی حرف میزنید، خب زمانتون یکی نیست، اینو میاد ترجمهش میکنه و اگه هر دوتون ایرپاد داشته باشید که چه بهتر، ولی اگر هم طرف مقابلتون ایرپاد نداشته باشه باز هم میاد اون کارو انجام میده، ترجمه رو واسه اون شخص انجام میده. فقط فکر یه دونه زبان بلد باشید دیگه، فارسی که قاعدتا معمولا توش نیست، ولی خب خیلی از زبونا رو پشتیبانی میکنه، آلمانی، چینی، انگلیسی، فلان و اینا همه رو پشتیبانی میکنه، میتونید همزمان ترجمه رو داشته باشید. این میشه گفت یکی از جذاب ترین قابلیت های بود به همراه اون سنسور قلب و عرق کردن توی ایرپاد های جدیدی که اپل معرفی کرد. حالا بریم سراغ اپل واچ. و اما بخش بعدی اپل واچ های اپل که اول از همه به تریلر خیلی غمناک مارکتینگ خفن اپل نشون میده اومد شروع کرد. اپل کلا تو مارکتینگ و بهتره اگه بخوام خیلی ساده بگم بوم کردن چیز خیلی کوچیک معروفه. این چیز خیلی کوچیک اونقدر یه جوری تبلیغ میکنه که همه میگن واو چه چیز خفنی داره که خب چیز خیلی خاصی هم نیست. ولی این اپل واچ اونقدر خوب اومد تبلیغ کرد، یه ویدیو احساسی اومد نشون داد که آره جون مردم با اپل واچ قبلی نجات داده و نمیدونم چون حالا یه سری سنسورها داره توی تصادف و فلان و اینا اومده تشخیص داده و زنگ زده خودش به اورژانس و اومده جون مردم رو نجات داده و ویدیوهای احساسی که آره من جونم اومد این اپل واچ و اینا رو داشتیم. و اما اومد و اپل واچ رو معرفی کرد، اپل واچ سری 11 که توی مقاومتش بهتر شده بود، مقاوم‌تر شده بود خیلی. ولی یه چیز خیلی جذابی که میشه گفت جذاب‌ترین بخش این اپل واچ همینه، میتونه و فشار خون رو به شما بگی. گفت که کلی از مردم توی دنیا دچار فشار خونن نمیدونن و اپل واچ شما میاد اینو به شما میگه که آقا فشار خون شما چقدر، میاد آنالیز میکنه و اگه مشکلی داشته باشید بهتون میگه که آقا مشکل دارید و باید برید پیش دکتر. بهبود خواب رو گفت که بهبود پیدا کردن عملکرد سنسورهاش رو توی خواب 5 میلیون نفر که نه 5 میلیون خواب رو اومده بررسی کرده و با استفاده از اینا اومده یه سری سنسورهایی رو بهبود داده که اون میزان کیفیت خوابتون رو به شما بگه، کامل اطلاعاتتون بگه چقدر خوابیدید، خواب عمیقتون چطور بوده و از این چیزها و قابلیت ها و سنسورهایی که قبلا داشته مثل سنسور ضربان قلب و اینا رو همه رو بهبود داده. یکی از مشکلاتی که حالا ما هممون با این اپل واچ داشتیم مشکل باتری بودی که حالا به جای اینکه بعد 18 ساعت رسیده به 4 ساعت، یعنی چیزی حدود 6 ساعت افزایش داشته اون باتری و بهتر شده، طراحش هم بهتر شده بود، رنگ‌های متنوع، بندهای متنوع‌تر و جدیدتری هم بهش اضافه شده. یه اپل واچ SE هم معرفی کرد که قبلا هم بود، همون نسل 10 اپل واچ است، ولی خب اون سنسورهایی که گفتم فشار خون و اینا رو همه رو خودش داره و سنسورش بهتر شده، فقط اون پردازنده‌ای که حالا داخل اپل واچ هست رو مثل همون نسل 10. حالا بریم سراغ اپل واچ اولترا که دیگه پرچمدار اپل واچ اپله. اپل واچ اولترا هم که خب معرفی شد، باتریش خیلی بهتر شده بود، 42 ساعت میتونین ساعت واسهتون شارژ بده و میتونه باتریش رو نگه داره و خاموش نشه. و اما یکی از جذابترین اتفاقاتی که افتاد اضافه شدن قابلیت ماهواره‌ای به اپل واچ اولترا بود.
قابلیتی که خب شما توی بیابونی توی جایی هستی که اصلا آنتن نمیده و میتونی با همین قابلیت ماهواره به اورژانس خبر بدی و پیام بفرستی که من در خطرم، بیاد من نجات بدید و میتونه به ماهوارهایی که خارج جو زمین هستن دسترسی پیدا بکنه. چیزی که آیفون 14 و به بعدش به خاطر همین خب ممنوع بودن و نمیتونستن وارد ایران بشن و این اپل واچ هم الان داره این قابلیت داره. ببینیم چه اتفاقاتی میفته. و کلا توی معرفی اپل واچ اولترا ما فقط از کلمه بهتر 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 استفاده کرد. سنسور بهتری میاد، فلان بهتر، صفحه نمایش بهتر و اینا کلا از برتر استفاده کرد. چیزاشو گفت بهتر کردیم. $400 اپل واچ سری 11 شه و اولتراش هم که 799 هم $800 قیمت داره. و اما بریم سراغ آیفون های نسل 17 اپل که یه مهمون جدید داشت. اول از همه آیفون 17 ایر که تو ادامه در موردش صحبت می‌کنم. جذاب ترین بخش واقعا من اصلا بود همین آیفون 17. خود اپل هم فقط اون رو میشه گفت با حالت های هیجان داری و بقیه رو واقعا خودش هم خیلی اونجور هیجانی طور نگفت. چه آیفون 17 چه پرو سری آیفون پرو اصلا پرو ماکس کلا اصلا هیچ در موردش نگفت. و الان بریم سراغ آیفون 17 که صفحه نمایش 120 هرتز شده، پروموشن داره 120 هرتز میتونه حالا نرخ نوسازی بده به شما. صفحه نمایش 3000 نیت روشنایی که این خیلی عدد خیلی بالا و خفنیه و زیر نور آفتاب میتونه 3000 نیت به شما روشنایی بده. گفته باتریش بهتر شده، 8 ساعت میتونه مداوم بهتر شده توی فیلم دیدن. و اینکه ترجمه همزمانی بود که توی ایرپاد ها بود، الان اومده تو آیفون و توی آی مسیج و اون اپای خود اپل میتونید ترجمه همزمان رو داشته باشه. چیز جذابیه. هوش مصنوعیش خیلی بهتر شده و در کل همین دیگه، چیز خیلی خاصی نداره آیفون 17 توی این مراسم. و اما جذاب ترین بخش ماجرا بخش دوربین های آیفون 17 بود، ولی نه دوربین جلوش، دوربین سلفیش. دوربین جلوش که 48 مگا، دوربین پشتش بهتره بگم 48 مگاپیکسل بهتر شده. دوربین سلفیش هم شده بود 24 مگاپیکسل. ولی دوربین سلفیش یه قابلیت خیلی جذاب داشت، سنتر استیج فرانت کامera، یه قابلیت خیلی جذاب که شما رو همیشه وسط کادر نگه می‌داره. یعنی شما هر جایی بری وسط کادر میمونی. فرض کنید میخواید با دوستاتون سلفی بگیرید، حالا دوستاتونم اضافه میشن، کادر میتونه بزرگتر بشه، مگنیت گوشی رو افقی بگیرید. لازم نیست دیگه این کارو بکنید، خودش به صورت عمودی هم بگیرید تشخیص میده که آقا تعداد افراد زیاد شده و خودش افقی میکنه اون تصویر رو و میتونه حالا توی امنیت بهتر بشه دیگه. شما گوشی رو از دستتون نمیفته، به جایی که صاف اینجوری بگیرید باید کج بگیرید، حالا سخت راحت تره دیگه. حالا همون عمودی بگیرید خودش میاد و به صورت افقی واسهتون سلفی میگیره. توی ویدیو هم حتی بهتر شده، مثلا وقتی میدوید دیگه اون لرزش دیگه ندارید با استفاده از این قابلیت استیج فرانت کامera و خیلی دیگه نمیلرزه، همیشه وسط کادر میمونید. میشه گفت جذاب ترین بخش توی آیفون همین بخش دوربین سلفیش بود که توی آیفون 17 حضور داشت. و اما بریم سراغ داستان اصلی آیفون های 17 ایر. و اما بریم سراغ نازکترین آیفون تاریخ، آیفون 17 ایر که با قطر 5.6 میلیمتری خودش نازکترین آیفون تاریخ به حساب میاد. آیفونی که همون به نازک بودنش معروفه و به خاطر همین نازک بودن یه سری چیزای جذاب داره. اول اصلا خب نمایشگاهش 5 اینچه و یه چیز خیلی جذاب و کوچیک و جمع و جوری و خودش میگه که آقا باید دستت بگیری تا بدونی این آیفون چقدر خوش دست و خفنه. قابلیتش هم اگه بخوام بگم خب مقاومتش در برابر خط و خش هم خود همین آیفون 17 ایر و آیفون 17 و کلا پروها هم این قابلیت دارن. سرامیک شیلد رو بهتر کردن توی آیفون ها و میتونه مقاوم تر بشه، 2-3 برابر و 4 برابر میتونه مقاوم تر بشه در برابر ضربه خط و خش. همون قابلیتی که توی دوربین آیفون 17 بود توی همین آیفون 17 ایر هم هست. ولی یه چیز خیلی جذاب داره، یه چیپ معرفی کرد اولا که مخصوص خود اپل واسه بلوتوث و وای فای 7 و بلوتوث 6 رو پشتیبانی میکنه. N1 اسمش رو گذاشته و اینم میتونه جذاب باشه توی وای فای و بلوتوث، میتونه عملکرد خوبی رو داشته باشه. ولی جذاب ترین بخشش که حتی واسه ما ایرانی ها میتونه جذاب باشه این که اصلا سیم کارت فیزیکی پشتیبانی نمیکنه و یه چیزی داره به نام آی سیم که دیگه اصلا سیم کارت فیزیکی نداره این آیفونه و یه سری شرکت های که ارائه دهنده خدمات سیم کارت هستن دیگه اصلا سیم کارت فیزیکی رو به این آیفون نمیدن و یه جوریه که اصلا به صورت همون مجازی میاد و به سیم کارت و به قابلیت های سیم کارت دسترسی پیدا میکنه. گفته امنیتش خیلی بهتره. حالا تو ایران داستان چه نمیدونیم چون
دیگه اون شرکت هایی که حالا تو دنیا هستن، اگه شرکتی پیدا بشه که اپل اونو پشتیبانی میکنه تو ایران همین ساپورت بشه، حالا کلا بحث ریجیستری میره زیر سوال که اصلا چجوری میخوان ریجیستر بکنه وقتی که اصلا سیم کارتی این نداره، اصلا سیم کارت نمیخوره. و قطعا سامسونگ، شیائومی و گوگل، هواوی همشون این قابلیت اضافه میکنه. حتی آیفون هم توی آیفون 17 توی آیفون نسل بعدی توی پروهاش، حالا امسال که رفت ولی سال آینده قطعا، حالا سال آینده شاید 2 سال دیگه اینو اضافه میکنه که اصلا دیگه هیچ کدوم از گوشاشون سیم کارت پشتیبانی نمیکنن و دیگه سیم کارت فیزیکی ندارن، فقط به صورت مجازی باید سیم کارت داشته باشه. بحث ریجیستری میره زیر سوال و داستان میچاله تو ایران. ببینیم چه اتفاقاتی میفته اگه حالا بزنن اصلا وارد ایران بشه. و اما بریم سراغ خفن ترین آیفون های اپل که آیفون 17 پرو میشن، سری پرو و پرو مکس، که فقط به اسم خفنن، واقعا چیز خاصی نه. خود اپل واسش هایپ نبود و خیلی اونقدر ازش تعریف نکرد، چیز خیلی خاصی نه، فقط گرماش. حالا مشکل آیفون 16 این بود که یکم گرم میشه، حالا گفته که آقا یه مایع آب خیلی خاصی داخل گوشی هست که این پخش میشه و گرما رو تو کل گوشی پخش میکنه که خیلی اونقدر گوشی داغ نمیشه. یکم توی دوربیناش بهتر شد، دوربین پشت اون ستایی که بوده همشون شدن 48 مگاپیکسل، زوم 8 برابری خیلی کیفیتش بهتر شده به گفته خود اپل، و اینکه زوم 40 برابری داره. یک کوچولو میتونه با سامسونگ رقابت بکنه، زوم 100 برابری که سامسونگ توی گوشاش داره این الان شده 40 برابری و نزدیک داره میشه به سامسونگ و کلا چیز خاصی نداره. A19 پرو داره. اینم بگم آیفون 17 ایر هم A19 پرو دارن و این میتونه جذاب باشه دیگه. آیفون 17 پرو و 17 ایر یه دونه چیپ دارن و جفتشون از A19 پرو استفاده میکنن، چیپی که خیلی قدرتمندتر شده، یه سری درصد مرصد باز گفت انقدر درصد از این بهتر شده، از نسل قبلی خودش بهتر شده و از این چیزا که خب میدونیم هر سال اپل این جملات تکراری رو میگه، ولی خیلی چیز خاصی واقعا آیفون 17 پرو نداشتن و اصلا چیزی، فقط گفت جی پی یوش بهتر شده، سی پی یوش بهتر شده و دلیلش هم اینه که کلا گوشی ها داره به ته تکنولوژیش میرسه دیگه، آخرشه و از این بهتر دیگه قرار نیست بشه. واقعا کلا قراره که باید جایگزین بشه، اصلا گوشی‌های کلا اسمارت فون ها باید حذف بشن، داره به ته خودش میرسه، مگه اینکه بتونن باتری رو بهتر بکنن. حالا گفت باتری بهتر شده فلان شده ولی باز اونقدر چشمگیر نیست. و دوربینم دیگه که اپل سال قبل خیلی در موردش صحبت می‌کرد، فقط گفت واسه توسعه یه سری افراد حرفه‌ای، استریمرها و تولید کنندگان محتوا یک کوچولو بهتر شه، یه سری قابلیت اضافه کردیم، وگرنه در کل چیز خیلی خاصی نداشت آیفون 17 پرو و پرو مکس هم که هیچی اصلا در موردش صحبت نکرد. گفتم دوربیناش هم همون مثل قبل بوده، فیلم برداریش 4K 120 فریم رو میتونه بگیره و 8K همچنان نداره آیفون. و اینکه چه خیلی جذابی که داره، اول حافظه 2 ترا بهش اضافه شده که دیگه خیلی با $2000 پول گوشی بدید که یه دونه حافظه 2 ترابایتی به شما بده. و چه خیلی جالبی که داشت بود که شما میتونید آیفون 13 به بالا رو بدی بدی به اپل و $1100 تخفیف بگیرید توی خرید آیفون 17 و چیز خیلی باحالی بود. حالا تو ایران هم چیزی رو قطعا ما نداریم، ولی خب اگه توی کشورهایی هستید که اپل نمایندگی رسمی داره میتونید برید آیفون اگه 13 به قبل دارید برید بهشون بدید و $1100 تخفیف بگیرید توی خرید آیفون های 17 تون. این بود از کل مراسم اپل، کل اتفاقاتی که افتاد. واقعا خیلی بهش کسل کننده ترین مراسم تاریخ اپل رو لقب دادن. حالا تقصیر اپل هم خیلی نیست دیگه، کلا گفتم گوشه به ته خودش رسیده، ته تکنولوژی رو دارن همه استفاده میکنن، فقط میتونن یه کوچولو اینا رو بهترش بکنن، وگرنه نباید انتظار خیلی چیز بزرگ و خفنی رو از گوشه داشته باشیم. نه اپل، هم سامسونگ، هم شیائومی، هم هواوی هم همین داستانا رو دارن، قطعا از 26 ها معرفی بشن همین ها خواهند بود، همین چیزای کوچولو رو بهشون اضافه خواهد شد و در کل چیز خیلی بمب و خفنی رو نخواهند داشت. همین سعی کردیم خلاصه از مراسم اپل بهتون بگم، امیدوارم که لذت برده باشید. مرسی که اینجا ویدیو رو دیدید. اگر از ویدیو خوشتون اومد خیلی خوشحالم که کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و واسه دوستاتون هم بفرستید. نظرتون حتما در مورد این گوشی‌ها داخل کامنت ها واسم بنویسید. تا ویدیو بعدی خیلی مخلصم. خدا